من کارشناس مهندسی محصول برق خودرو هستم. یه اسم دیگه شغل من کارشناس الکترونیک خودروه. میخوام من امروز شما رو با کار خودم آشنا بکنم. من مهندسی محصولم. همه فکر میکنم من نشستم اینجا و 2 نفرم دارم باد گل میزنم منو، اما نمیدونم که من یه عالمه کار دارم پشت سیستمم، یه عالمم رو دیوار برام نوشتن. کار من مهندسی محصوله. شنیدی که میگن صدای ساز و دهل از دور خوشه؟ اینم شده حکایت کار ما. کار من مهندسی محصوله. تایم کاریم با حقوقش با ایشل کاریم هیچ وقت همخونی نداشته. از من همه چیز میخوام ولی این نیست. کار من مهندسی محصوله. با اینکه من یه خانومم اما باید مثل مرد کار کنم، قوی و پرقدرت. کار من مهندسی محصوله. من باید همه چیز رو بدونم، همه چیز رو خبر داشته باشم، از همه چیز آگاهی داشته باشم، همه چیز رو بلد باشم. ولی کار من مهندسی محصوله. گرفتن نقشه، تنظیم کاتینگ و بیوم، گرفتن مدارک، تاییدیه هاش، اجرای اون توی خط تولید و از همه مهمتر گرفتن تاییدیه از مشتریه. و در پایان میخوام از همه خانمایی که تو صنعت خودروسازی کار میکنن، چه در اداری و چه در سالن تولید، تشکر کنم که به این صنعت لطافت و مهربونی و روحیه خوب بدید. مرسی که هستی.